با سلام، سحر هستم. امروز میخوام یه پلوتون خوشمزه با هم درست کنیم. مواد لازم: برنج 2 پیمونه، تن ماهی 300 گرم، سبزی پلویی 150 گرم، پیاز 1 عدد، سیر 4 حبه، زردچوبه 1 قاشق چایخوری، فلفل قرمز 1 قاشق چایخوری، فلفل سیاه 1 قاشق چایخوری و نمک به مقدار لازم. در ابتدا پیازاتون رو سرخ کنید. سیرتون رو اضافه کنید. یه مقداری که تفت خورد ادویه هاتون رو هم بهش اضافه کنید. الان تن ماهی ها رو اضافه کنید و بذارید کمی تفت بخوره. دلیل اینکه من اول مواد رو آماده می کنم اینه که برنج ما کته‌ایه و زمان زیادی نیاز نداره برای پختن و خیلی سریع و آسون آماده میشه. من این تن ماهی ها رو قبل از استفاده 20 دقیقه در آب جوشوندم. رنگ ماهیا که عوض شد نصفی از سبزی ها رو بهش اضافه کنید و نصف دیگه رو برای تو پلو بذارید. یه مقدار نمک اضافه کنید، چند دقیقه بذارید تفت بخوره و مواد رو بذارید کنار. برای تهیه برنج کته‌ای ابتدا برنج رو توی قابلمه بریزید و آب به اندازه‌ای که روی سطح برنج رو بگیره اضافه کنید. روغن و یه مقدار خیلی کم نمک اضافه کنید. سر قابلمه رو بذارید. اول شعله رو زیاد تا به جوش بیاد و بعد کم کنید تا برنج مغز پخت بشه. برنجتون که به این مرحله رسید یعنی آماده است که مواد رو بهش اضافه کنید. مواد و باقی مونده سبزی ها رو طی 2 مرحله به برنجتون اضافه کنید و سر قابلمه رو بذارید و با همون شعله ملایم بذارید برنجتون دم کنه. اینم از غذای خوشمزه و آسون ما. اگه از برنامه ما خوشتون اومده ما رو سابسکرایب کنید